نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل اول، پارت 4. اما انگار آگاهی در حیطه قسمت جلوی مغز است. بنابراین مردم عموماً باور دارند که هر کس وارد حیطه ناخودآگاه شود، وارد فضای خفه کننده درونگرایی خود مدارانه می شود و در این کوچه تاریک در معرض حمله همه حیوانات درنده‌ای قرار می گیرد که فرض می شود در حفره‌های جهان درونی و روانی قرار گرفتند. درست است که هر کس که در آینه آب نگاه کند پیش از هر چیز چهره خود را می‌بیند. هر کس که به درون خود رو بیاورد این خطر را می‌پذیرد که با خود واقعیش روبرو شود. این آینه تملق نمیگوید و صادقانه چیزی را که در آن منعکس شده نمایش می‌دهد. یعنی چهره ای را که ما هرگز به دنیا نشان نمی دهیم، چون آن را با نقاب می پوشانیم که مانند صورتک یک بازیگر است، اما آینه یاد شده که در پشت ماسک قرار گرفته چهره واقعی انسان را نشان می دهد. رویارویی با خود واقعی اولین آزمون شجاعتی است که در سفر خود به درون با آن روبرو می‌شویم. آزمونی که بیشتر مردم را می‌ترساند، چون مواجه شدن با خودمان به معنای رویارویی با چیزهای ناخوشایندتری است و تا زمانی که بتوانیم همه موضوعات منفی را به محیط پیرامون فرافکنی کنیم، می‌توانیم از آنها اجتناب ورزیم. اما اگر بتوانیم سایه خودمان را ببینیم و تحمل شناخت آن را داشته باشیم، بخش کوچکی از مشکل موجود حل شده است. دست کم ناخودآگاه شخصی را پرورش داده ایم. سایه بخش زنده ای از شخصیت ماست و بنابراین به شکلی در کنار آن زندگی می کند. این امکان که آن را به عنوان بخشی جدا از وجودمان در نظر بگیریم یا به کمک خرد آن را بی ضرر کنیم ممکن نیست. مشکل مطرح شده در اینجا خیلی بزرگ است، چون نه تنها تمامیت انسان را به مبارزه می طلبد، بلکه او را در ناتوانی و بیفایدگی نگه می دارد. روحیه های قوی که ممکن است آنها را ضعیف بنماییم دوست ندارند که به یاد سایه بیفتند و ترجیح می دهند خود را قهرمانانی ببینند که فراتر از خوبی و بدی هستند و به جای باز کردن گره گردین آن را ببرند. با این وجود قضیه باید دیر یا زود حل شود. در پایان انسان باید بپذیرد که مشکلاتی وجود دارد که او با اتکا به توانایی‌های خود قادر به حل آنها نیست. پذیرش این امر باعث می شود که از مزایایی مانند صادق بودن، راستگو بودن و همراستا شدن با واقعیت بهره‌مند شویم و زمینه را برای به وجود آمدن پاسخ‌های جبرانی در ناخودآگاه جمعی فراهم سازیم. شما اکنون بیشتر به ایده ها و یا شهود کمک کننده ها توجه می کنید یا به افکاری می پردازید که پیش از آن اجازه حضور در ذهن شما را نداشتند. شاید به رویاهایی توجه می کنید که در چنین لحظاتی به سراغتان می آید یا درباره رویدادهای درونی یا بیرونی خاصی که درست در همین زمان اتفاق افتاده‌اند فکر می کنید. اگر چنین طرز تفکری دارید، پس نیروهای کمکی که در اعماق طبیعت انسان جای گرفته اند می توانند بیدار شوند و برای کمک به شما دخالت کنند. چون ناتوانی و ضعف تجربیات جاودانی و همچنان مشکلات جاودانی انسان هستند. این مشکل جوابی جاودانه نیز دارد، وگرنه انسان مدتها قبل به آن دست پیدا می کرد.
پس شما قبلا هر کاری که از دستتان برمی آمده انجام داده اید. تنها چیزی که باقی مانده این است اگر به پاسخ دست پیدا کنید چه کار دیگری می توانید انجام دهید. راستی ما چقدر خودمان را می شناسیم؟ تجربه نشان داده است ما خیلی کم خودمان را می شناسیم. بنابراین هنوز فضای خالی زیادی برای قدرت نمایی ناخودآگاه باقی مانده است. همانطور که می‌دانیم دعا کردن هم در راستای طرز تفکر مشابهی صورت می‌گیرد و بنابراین تأثیرش شبیه به اثر ناخودآگاه است. پاسخهای ضروری و مفید ناخودآگاه جمعی به شکل قالب‌های کهن الگویی پدیدار می‌شوند. روبرو شدن با خود واقعی پیش از هر چیز به معنای روبرو شدن با سایه است. سایه گذرگاهی تنگ و در باریکی است که هر کس که وارد ژرفای چاه تاریک وجود شود نمیتواند از آن فشار برحذر بماند. اما انسان برای اینکه بداند کیست باید یاد بگیرد که خودش را بشناسد، چون چیزی که پشت آن در قرار گرفته است به اندازه کافی شگفت‌انگیز است، چون گستره بیپایان است، سرشار از موضوعات نامعلوم و غیر منتظره که درون و برون، بالا و پایین، اینجا و آنجا، مال من یا مال تو، یا خوب یا بد ندارد. این همان جهان آبی است که کل زندگی در آن در حالت واژگونی قرار گرفته و شناور است. جایی که قلمرو سیستم عصبی و روح همه موجودات زنده از آنجا آغاز می شود. جایی که من هم اینم و هم آن. جایی که دیگری را در خود تجربه می کنم و کسی به جز خودم نیز مرا تجربه می کند. نه، ناخودآگاه جمعی سیستمی شخصی و قالب بندی شده نیست. ناخودآگاه جمعی عینیت محض است و به اندازه همه جهان گسترش یافته و در آن به روی کل جهان باز است. در آنجا من مفعولی برای همه فاعل‌ها هستم، کاملا برعکس آگاهی عادی و معمولی خودم که در آن همیشه فاعلی هستم که مفعولی دارد. در آنجا من کاملا با جهان یکی هستم و چنان بخشی از آن شدم که به سادگی فراموش می کنم که واقعا که هستم. برای توصیف این موقعیت عبارت گم شده در خویشتن خود بسیار مناسب است، اما این خود همان جهان است، به شرطی که فقط آگاهی ما بتواند آن را ببیند. به همین دلیل است که باید بفهمیم چه کسی هستیم. تا زمانی که با ناخودآگاه یکی نشویم، ناخودآگاه بر ما تأثیر نمی‌گذارد. ما باید ناخودآگاه خود باشیم. این همان خطر قدیمی و تاریخی است که انسان اولیه که اینقدر به آن نزدیک بود به طور غریزی آن را می‌شناخت و از آن می‌ترسید. آگاهی او هنوز قطعی نبود و میلنگید. میزان آگاهیش هنوز کودکانه بود و تازه از اعماق آبهای باستانی سر برون آورده بود. موج ناخودآگاه به آسانی میتوانست از روی آگاهی انسان عبور کند و باعث شود تا او خودش را فراموش کند و کارهایی انجام دهد که برای خودش هم عجیب بود. بنابراین انسان‌های اولی از حرکات غیرقابل کنترل وحشت داشتند، چون تحت تأثیر آنها آگاهی از بین می‌رفت و جای خود را به حس مالکیت می‌داد. در نتیجه همه فعالیت‌های انسان در راستای تقویت حس آگاهی بود. هدف آیین‌ها و مراسم مذهبی هم همین بود. آنها سده‌ها و دیوارهایی بودند که خطرات ناخودآگاه یا مخاطرات روح را دفع می‌کردند.
بنابراین مراسم آیینی اولیه شامل دفع ارواح خبیث، باطل کردن اوراد، برگرداندن لعن و نفرین ها، فرونشاندن خشم و غضب، تطهیر و فراوری به وسیله جادوی هماهنگ رویدادهای مفید بود. این موانع که در دوران باستان به وجود آمده بودند، بعدها پایه و اساس کلیسا را تشکیل دادند. در هم شکستن این موانع در طول زمان موجب تضعیف سمبول‌ها شد. بعد آبها بالا آمدند و فاجعه بی حد و مرزی بر سر انسان فرو ریخت. رهبر مذهبی دهکده سرخپوستی تائوس که لوکو تنت گمبرنادو نام داشت، یک بار به من گفت آمریکایی ها دیگر نباید در امور مذهبی ما دخالت کنند، چون وقتی مذهب ما بمیرد و دیگر نتوانیم به پدرمان خورشید کمک کنیم تا در آسمان حرکت کند، آن وقت خورشید دیگر طلوع نخواهد کرد و آمریکایی ها و همه دنیا ظرف مدت 10 سال همه چیز را از دست خواهند داد. به عبارت دیگر شب همه جا را فرا خواهد گرفت، روشنایی آگاهی از بین خواهد رفت و دریای تاریک ناآگاهی بر همه چیز غلبه خواهد یافت. انسان‌های اولیه یا سایر انسان‌ها همیشه در حاشیه رفتار و اعمالی قرار دارند که خود مرتکب آن شدند اما تأثیری بر آن ندارند. مثلا همه دنیا صلح می‌خواهد و کل دنیا برای جنگ آماده می شود. انسان در برابر انسان قدرتی ندارد و خدایان مثل همیشه این امر را سرنوشت بشر می دانند. امروزه ما خدایان را عامل می نامیم که از یعنی ساخته گرفته شده است. سازنده ها در پشت بالهایی قرار گرفتند که جهان را تهدید می کنند. این خدایان هم در چیزهای کوچک و هم در چیزهای بزرگ حضور دارند. در قلمرو حس آگاهی ما اربابان خود هستیم. به نظر می رسد که سازنده ها خود ما هستیم، اما اگر از مرز سایه بگذریم در کمال وحشت در میابیم که مفعول سازنده هایی ناپیدا هستیم. دانستن این موضوع بیشک ناخوشایند است، چون هیچ چیز بیشتر از کشف ناتوانیمان ما را از خواب و خیال بیرون نمی آورد. این امر حتی ممکن است درد و رنج اولیه را در ما بیدار کند، چون قدرت آگاهی که انسان را شدیداً مراقبت می کند و در حقیقت یکی از رازهای موفقیت انسان است، به جای آنکه باور شود به شکل خطرناکی زیر سؤال قرار می گیرد. اما از آنجا که غفلت امنیت را تضمین نمی کند و در حقیقت حس ناامنیمان را بیشتر می کند، احتمالاً بهتر است با وجود آن که می ترسیم بدانیم که خطر از کجاست. پرسیدن سوال درست در واقع نیمی از راه حل مسئله است. به هر حال متوجه خواهیم شد که بزرگترین خطری که ما را تهدید می کند غیر قابل پیش بینی بودن عکس‌العمل‌های روان ماست. انسان‌های فهمیده مدت هاست تشخیص دادند که شرایط تاریخی و خارجی هرچه باشند فقط رویدادهایی هستند که حواس ما را از خطرات واقعی که زندگیمان را تهدید می‌کنند منحرف می‌سازند. سیستم‌های فریبنده سیاسی اجتماعی کنونی هم از همین دسته رویدادها هستند. ما نباید آنها را سرسری بگیریم و فرض کنیم که پیامدهای غیر قابل اجتناب شرایط خارجی هستند. آنها در واقع تصمیم‌های حاصل از ناخودآگاه جمعی هستند. این مشکل جدیدی است. در تمامی ادوار پیشین مردم به شکل خدایان را باور داشتند.
فقط در فقر بسیار شدید سمبل ها می توانند به ما امکان دهند که این خدایان را به صورت عواملی روانی، یعنی به عنوان کهن الگوهای ناخودآگاه، مجدداً کشف کنیم. بیشک این کشف اکنون چندان اعتباری ندارد. ما برای اینکه قانع شویم باید تجربه ای را که در خواب عالم الهیات به تصویر کشیده شده از سر بگذرانیم، چون فقط در آن صورت می توانیم فعالیت روحمان را که روی آب حرکت می کند تجربه کنیم. از آنجا که ستارگان از آسمان سقوط کردند و قوی ترین سمبل هایمان رنگ باختند، یک زندگی مخفی در ناخودآگاه آغاز گردیده است. به همین دلیل است که امروزه علم روانشناسی به وجود آمده و ما می توانیم درباره ناخودآگاه صحبت کنیم. همه این توضیحات برای عصر یا فرهنگی که سمبول‌ها را در خود دارد زاید است. سمبول‌ها روحی از عالم بالا هستند و در چنین شرایطی روح خود به معنای عالم بالاست. بنابراین از نظر مردمی که چنین عقایدی دارند احمقانه و بی‌معنی است که بخواهند ناخودآگاهی را که چیزی جز نوسانهای بی صدا و بی ضرر طبیعت را نشان نمی‌دهد تجربه یا بررسی کنند. از سوی دیگر ناخودآگاه ما آب روان، روحی که به طبیعت تبدیل شده و به همین دلیل آسیب می‌بیند را مخفی نگه می‌دارد. آسمان برای ما تبدیل به فضای فیزیکی مورد بحث فیزیکدانان شده است و عرش الهی برای ما خاطره زیبایی از اشیایی است که زمانی وجود داشتند، اما قلب می‌تپد و بی‌تابی پنهان در اعماق وجودمان ریشه می‌دواند. ممکن است مثل ولوسپا بپرسیم وطن در گوش می‌میرد چه زمزمه می‌کند؟ چشمه قبلا جوشیده است. توجه ما به ناخودآگاه پرسشی حیاتی را مطرح کرده است. پرسشی درباره وجود معنوی یا عدم وجود آن. همه کسانی که تجربه ای مانند آنچه در خواب ذکر شده دارند می‌دانند که گنج در اعماق آب مخفی شده و سعی می‌کنند آن را به دست بیاورند. از آنجا که آنها هیچ وقت فراموش نمی کنند که کی هستند، نباید به هیچ وجه حس آگاهیشان را به خطر بیندازند. آنها جای پایشان را روی زمین محکم می کنند و به این ترتیب به طور استعاری ماهیگیرانی می شوند که با قلاب و تور ماهیگیری آنهایی را که در آب شنا می کنند صید می نمایند. ممکن است افراد ناتوانی باشند که نفهمند ماهیگیران چه می کنند، اما ماهیگیران معنای جاودان عمل خود را فراموش نمی کنند، چون سمبول هایی که به دست می آورند بسیار قدیمی تر از داستان جام مقدس است که هنوز کاملا رنگ نباخته است. اما هر انسانی ماهیگیر نیست. گاهی این شخصیت در سطحی ابتدایی و غریزی باقی میماند و همانطور که در افسانه‌های اسکار شومیته میبینیم تبدیل به سمور دریایی میشود. هر کس به درون آب نگاه کند تصویر خود را می‌بیند، اما خیلی زود موجودات زنده دیگری از پشت آن سر برمی‌آورند. احتمالاً آنها ماهیان، یعنی همان ساکنان بی آزار اعماق آب هستند. البته اگر دریاچه افسون نشده باشد. موجودات آبزی ویژه‌ای هم وجود دارند. گاهی یک نیکسی که نوعی ماهی مؤنث نیمه انسان است در تور ماهیگیر گرفتار می شود. نیکسی ها موجوداتی افسونگرند. پری او را به سوی خود کشید و او تقریباً غرق شد و دیگر کسی او را ندید. نیکسی گونه غریزی وجودی است که من آن را انیما می نامم.
او میتواند یک حوری، ملوزینا، پری دریایی، پری جنگلی، گریس یا دختر الرکینگ یا یک ساحره یا ماده دیوی باشد که مردان جوان را فریب می‌دهد و جانشان را می‌گیرد. منتقدان اخلاق گرا میگویند که این شخصیت‌ها فرافکنی حالت‌های عاطفی و احساسی هستند و چیزی جز توهمات بی ارزش نیستند. باید قبول کرد که این نکته تا حدی صحت دارد، اما آیا این کل حقیقت است؟ آیا پری دریایی فقط محصول سستی اخلاقی است؟ آیا مدت‌ها پیش، یعنی در دوره‌ای که حس آگاهی انسان نیمه فعال بوده و هنوز کاملاً با طبیعت در ارتباط بود، چنین موجوداتی وجود نداشتند؟ مطمئناً خیلی قبل از آنکه وجدان اخلاقی به وجود بیاید، ارواح جنگل، مزارع و رودخانه‌ها وجود داشتند. علاوه بر آن، انسان‌ها به همان اندازه که این موجودات را ستایش می‌کردند، از آنها نیز می‌ترسیدند، به طوری که جاذبه‌های عاشقانه ویژه آنها فقط یکی از مشخصه‌هایشان بود. در آن زمان وجدان انسان بسیار ساده تر بود و خیلی کم این حس را در اختیار داشت. قسمت بسیار زیادی از آنچه ما امروزه بخش منسجم وجود روانیمان می‌دانیم، برای انسان‌های اولیه در فرافکنی به چیزهای دور و نزدیک تجلی می‌یابد. کلمه فرافکنی چندان دقیق نیست، چون هیچ چیز از روان خارج نمی شود. برعکس، روان انسان به وسیله درونی ساختن بسیاری از چهره‌ها تا این اندازه پیچیده شده است. پیچیدگی روان متناسب با از بین رفتن جنبه غیرمادی طبیعت افزایش پیدا کرده است. امروزه پری دریایی فریبنده ای را که به گذشته های دور تعلق داشته توهم عاطفی مینامند و ممکن است این پری زندگی روانی ما را به طرز دردناکی پیچیده نماید. او درست مثل یک نیکسی به سراغمان می آید، مثل ماده دیوی روی سرمان می نشیند، مثل جادوگر به شکل‌های مختلفی در می آید و در کل آنچنان استقلال غیرقابل تحملی را به نمایش می گذارد که به هیچ وجه مناسب حالات روانی ما نیست. گاهی این پری چنان ما را شیفته می کند که می تواند با بزرگترین افسونها رقابت کند و گاهی چنان وحشتی در ما ایجاد می کند که هیچ شیطانی قادر به ایجاد آن نیست. او موجود بدذاتی است که با شکل‌ها و لباس‌های گوناگون سر راهمان سبز می شود. ما را به روش‌های گوناگونی فریب می‌دهد، موجب توهمات خوشایند یا ناخوشایند، افسردگی یا شادی و یا طغیان احساسات ما می‌شود. حتی در حالتی که همه چیز به طور منطقی درون فکنی می‌شود، پری شیطنت‌هایش را کنار نمی‌گذارد. جادوگر ترکیب کردن معجون‌های عشق و مرگ را متوقف نمی‌کند. معجون‌های او تبدیل به دسیسه و خودفریبی می‌شوند، افکار پنهانی که به هر حال برای ما خطرناکند. اما چطور جرأت می‌کنیم این موجودات جن مانند را انیما بنماییم؟ انیما به معنای روح است و باید نشان دهنده چیزی خارق‌العاده و جاودان باشد. نباید فراموش کنیم که این نوع روح مفهومی جزمی است که هدف آن گیر انداختن و تسخیر چیزی غریب، زنده و فعال است. کلمه آلمانی سله خیلی به این معنی نزدیک است. همچنین شکل گوتینگ و کلمه یونانی آلوآمو که به معنی پرتحرک، تغییر شکل دهنده، چشمک زن، چیزی مثل پروانه. به یونانی ایفوکس که سرمستانه از گلی به سراغ گل دیگر می پرد و با شهد و عشق زنده است. در گونه شناسی عرفانی انسان روانمدار،
از انسان روحانی پایین تر است و در پایین ترین درجه ارواح شروری وجود دارند که باید تا ابد در جهنم بمانند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.